سلام. امروز یکم دی ماه 1404 این جک جی 4 ببینید 39 تا دونه کار کرده، اونم از این نمایندگی که تحویل گرفتیم اونم اینجا کار کرده بود. اصلا ما 1 کیلومتر هم باش کار نکردیم. ببینید سویچ مویچ همه چی نو، همه چی صفر. یه چیزی خیلی منو غافلگیر کرده. ببینید چیه، من شما بهتر میدونید. حالا این رکاب ماشینه، اینا قندیل بسته، فکر کنم تو سرما اینا رو بنده خدا رنگ میکنن، یا شاید با قلموی چیزی حالا شوره کرده. آقا ولش کن، ایرادای دیگر رو نمیگم، همین یه دونه. ببین امروزم اومدیم از همین کرمان موتور کیلومتر 16 جاده مخصوص